خیلی بریم سراغ مطالب درسی این هفته و در مورد برنامه نویسی و زبان برنامه آردینیو با هم دیگه صحبت بکنیم و مطالب رو اثر. اگر اجازه بدید من صفحه دسکتاپ رو شیر بکنم. ما مطالب از روی دسکتاپ و در واقع آموزشی برنامه آردینیو با هم دیگه اون رو دنبال بکنیم و مطالب رو اثر. خب دوستان عزیز، صفحه مانیتور رو توی تصویر دارم. در این قرن در واقع شکل گرفت در ابتدای قرن 20 و در واقع باعث به وجود اومدن تحول عظیم در انقلاب صنعتی شد. خب من کامنت های دوستان رو پاسخ بدم و بعد ادامه. خب دوستان صدا الان به صورت قطع وصل میشه. اگر قطعی صدا رو دارید احتمالاً نحوه در واقع ارتباط در واقع اینترنتتون میتونه ضعیف باشه که صدا رو قطع وصل در واقع میرسونه، وگرنه میکروفون من و در واقع قسمت تستی که انجام میدم صدا مشکلی نداره. خب دوستان اگر اجازه بدید ما ادامه مطالب رو عرض بکنیم. خب بسیار خوب، پس مطالب رو ادامه میدیم. همونطور که عرض کردم در ابتدای قرن 20 با به وجود اومدن پرینترهای در واقع سه بعدی انقلاب صنعتی رخ داد. این پرینترها شما میتونید در واقع تعامل شکل‌هایی رو که در واقع دوست دارید اونها رو به عنوان شکل فیزیکی و در واقع سه بعدی در واقع به دست بیارید. میتونید در واقع شکلش رو و مختصات اون شکل ها رو در نظر بگیرید. توسط اون شکل رو به صورت سه‌بعدی در واقع طراحی میکنه، اون رو در نظر بگیرید و در نهایت اون شکل رو و اون در واقع بعد رو به صورت سه‌بعدی بسازید و اون پرینتر رو در واقع شخص‌سازی میکنید و نحوه رو بر اساس عملکرد خودتون و سلیقه خودتون در واقع انجام بدید و اون شکل یا وسیله‌ای رو که میخواید رو بسازید و ازش استفاده بکنید. در سبک نوعی از این پرینترها بدونید که در واقع دو خروجی میتونه حالت‌های مختلف رو برای ورودی‌ها و خروجی‌های مختلف در واقع در نظر بگیرید و مختلفی رو اجرا کنید. اما اون چیزی که مد نظر ما هستش و به درس ما مربوط میشه و در مورد این پرینترها موجود هستش این هستش که در واقع سازندگان اون پرینترها با استفاده از بردهای آردینیو که یک سری بردهای در واقع میکرو کنترلر هایی هستن که میتونید برنامه‌های در واقع کامپیوتری کوتاه و مختصری رو به اونها ارجاع بدید ساخته شدن و با استفاده از اون بردهای در واقع آردینیو انقلاب صنعتی با استفاده از سورس بودن سخت افزار و استفاده از این بردها توانستن در واقع این در واقع پرینتر رو به عنوان قلب اصلی که نفس الکترونیکی یا میکروکنترلرهای آردینیو هستش رو تشکیل میدن.
از بورد آردوینو استفاده کرد. این بورد که از سال 2005 به بعد در نسلش و تولیدش شروع شده، شرکت آردوینو و شرکت اینترنشنال که در ایتالیا هستش مشغول شدن و دانشجوهایی که در این مؤسسه بودن که بتونن کارهای خودشون رو انجام بدن، وقتی که وقت زیادی نداشتن و افرادی نمیخوان در درس الکترونیک رو 4 سال 5 سال خوندن و دانشجوهاشون رو به صورت پیچیده انجام بدن، اومدن به تولید در واقع بردها و بردهای آردوینو انجام دادن و در واقع اولین بردهای در واقع صنعتی رو که برای پرینترها صنعتی بود تولید کردن و در واقع استفاده کردن تا بتونن خطری سخت افزاری بگیرن و برسونن و از بردها دقت داشته باشید که شما با استفاده از این بردها میتونید راحت کارهای خودتون رو انجام بدید و دقیقاً کشیدن یک طرح روی کاغذ هست و میتونید با این بردهای الکترونیکی کارهای خودتون رو به صورت راحت و در واقع خیلی آسون انجام بدید. دوستان عزیز، من یک بار دیگه میکروفون خودم رو ریست کردم و انشالله که این قطع و وصل شدن صدا در واقع مشکلش رفع شده باشه و دوستان بتونن صدای ما رو به کامل بشنون. خب در ادامه داشتیم در مورد در واقع بردهای آردوینو و نحوه برنامه‌نویسی این بردها در واقع قطعات کامپیوتری و در واقع تولیدات سخت افزاری پرینترهای سه‌بعدی صحبت کردیم. یکی از مهمترین در واقع ویژگی این بردها اوپن سورس بودن اونها هستش که به شما این امکان رو میده که در واقع از برنامه‌های آماده‌ای که در واقع زبان آردوینو در فضای اینترنت موجود هستش استفاده بکنید و در واقع کدهایی رو که دیگر افراد در این زمینه تولید کردن رو از اطلاعاتشون استفاده بکنید در همین منابع و یا ساختاری که مورد استفاده و برنامه‌نویسی و کدهای دیگه اونها استفاده بکنید و در واقع این امکان رو داشته باشید که به صورت خیلی دقیق و جامعی از این کدها استفاده بکنید و برنامه‌های مختصر و برنامه‌های مورد نیاز خودتون رو پیاده سازی بکنید. جناب آقای محتشمی عزیز هم که به جمع کلاسمون پیوستن، من حضور ایشون رو هم ثبت میکنم که در بعد ادامه مطالب رو عرض میکنم. خب
کدوم قسمتش رو جناب آقای باقری متوجه نشدید؟ ببینید همونطور که در مورد بردهای آردینیو من صحبت کردم توی جلسات قبل، گفتیم که بردهای آردینیو در واقع یک سری میکروکنترلر هایی هستن که برای کارهای خیلی کوچیک و در واقع پروژه هایی که نیاز به برنامه‌نویسی در واقع حجیم ندارن و کارهایی که در واقع توی صنایع و در واقع صنعت‌های خاص استفاده میشه، میتونیم از این بردها استفاده بکنیم و مغز در واقع عملیات روباتیک رو توسط این بردها کنترل بکنیم و در واقع عملیات سخت افزاری رو با استفاده از برنامه‌هایی که به این بردها میدیم در واقع یک جوری پیاده سازی بکنیم و نحوه تولیدات رو خیلی سریعتر و با در واقع میزان هزینه اندک بتونیم اون تولیدات سخت افزاریمون رو در واقع انجام بدیم. برای چاپگرهای صنعتی و چاپگرهای سه‌بعدی در واقع مغز این سیستم چاپگر در واقع یک برد آردینیو هستش که در واقع این امکان رو میده که کنترل عملکرد در واقع پرینترهای سه‌بعدی رو توسط این بردها یه آردینیو کنترل بکنه و عملیات رو به صورت سریع و خیلی مختصر انجام بده و بتونه خروجی مطلوب رو به دست بیاره. انواع اقسام بردهای در واقع موجود آردینیو رو که بنا شد دوستان عزیز برن در موردش تحقیق بکنن، شما در این شکل به طور کامل اونها رو میبینید و میتونید از اونها استفاده بکنید. در واقع مدارهایی که در مدارات مختلف وجود داره از بردها استفاده کردن و از اونها کامل دارن خوب رو برای استفاده از یادگیری توی زمینه استفاده کنید. اما اجزایی که توی بردهای آردینیو در واقع موجود هستش، همونطور که در شکل می‌بینید ما یک قسمت پروسسینگ داریم که در واقع عملیات پردازشی رو انجام میده، قسمت رایتینگ رو داریم که عملیات در واقع نوشتن ها هست که به صورت برنامه‌های اوپن سورس از ما استفاده می‌کنیم. در واقع برنامه‌های در واقع پروگرامینگی که در سال 2003 بعد در واقع ارائه شد رو شما مشاهده می‌کنید و همچنین میتونید از در واقع سیستم‌های برنامه‌نویسی مثل جاوا و AVR یا قسمت مثلا GCC استفاده بکنید و این کدها رو که به صورت اوپن سورس هستن توی برنامه‌تون و توی مدار آردینیوتون ازش استفاده بکنید و پیاده سازی کنید. قابلیت کپی رو در واقع داره و میتونید از اونها بسازید. عمل کپی از بردها رو به صورت دستساز در واقع از معماری اصلی آردینیو در واقع سرچشمه گرفتن شما توی این شکل مشاهده میکنید که میتونید در واقع این بردها رو به صورت دستی پیاده سازی بکنید و در واقع دیتا شیتش رو رسم کنید و بعد قطعات در واقع سخت افزاریش رو از بازار الکترونیکی تهیه بکنید و بتونید یک برد خیلی مختصر و در واقع دستساز آردینیو رو در واقع پیاده سازی بکنید و ازش استفاده بکنید. جناب آقای بختیاری عزیز، من کامنتی که گذاشتیتون متوجه نشدم که در واقع چه چیزی هستش.
بله، حضور شما رو هم ثبت میکنم که یا فرمودید که به تأخیر خدمت برسید. مشکلی نیستش جناب آقای بختیاری از من حضور شما رو هم ثبت میکنم و مطالب رو ادامه خواهم. دوستان نگران حضور غیاب نباشید، من آخر کلاس هم حضور غیاب رو انجام خواهم داد و دوستانی که حالا ما بین کلاس جوین میشن به کلاسمون در واقع این نگرانی رو نداشته باشم برای حضور که حضورشون رو حتما ثبت کنید. جناب آقای محمد قلندری عزیز حضور شما رو هم ثبت کرد. خب ادامه میدیم ما مطالب. همونطور که عرض کردم خدمتتون شما میتونید از در واقع بوردها رو به صورت دستی در واقع طراحی بکنید و از اونها استفاده بکنید. به صورت دستی اونها تولید کنید و از اشیاء که توی سایت اونها هستش اونها رو استفاده بکنید و در واقع بوردها رو تولید کنید. دقت داشته باشید که تعداد 150 شما که ساختمان موجود هستش میتونید اضافه بشید اونها رو دانلود بکنید و ازشون استفاده کنید. اما توی بخش اوپن سورس بودن میتونید تحلیل نرم افزار در واقع مراجعه بکنید و از آن استفاده کنید. داشته باشید بوردهای آردینو توی ساخت انواع مختلفی از وسایل در واقع استفاده شده. در واقع ملخرین این در واقع وسایلی که از بورد آردینو استفاده می‌کنند کویت کوچینید از بورد هسته مرکزی اون استفاده شده و بخش عملیاتی و بخش هدایت یک معادل و در بخش اون که زبان آردینو بر روی بورد پیاده سازی شده و بعد بودن به در واقع کنترل اون کوادکوپتر رو به دست بگیرید. من احساس میکنم دوستان احتمالا اینترنت من ضعیف هستش و این قطع و وصلی به خاطر اون هستش. حالا انشالله که این مشکل برطرف بشه و بعد بتونیم در واقع این مشکل رو به نحوی پشت سر بذاریم. خب مطالب رو من ادامه میدم با اجازتون. در مورد کوادکوپتر همونطور که گفتم هسته مرکزیش و قلب این در واقع وسیله با استفاده از یک بورد آردینو طراحی شده و عملیات کنترلی اون رو در بوردهای آردینو و در واقع این برنامه‌ای که بر اون نوشته شده استفاده می‌کنه. وسایل دیگه‌ای که حالا هستش از بورد آردینو استفاده شده تو بحث موزیک و موسیقی و تولیدات موسیقی میتونید از بوردهای آردینو استفاده بکنید و بوردهای اصل رو استفاده بکنید. همچنین توی تولیدات در واقع رباتیک و در واقع عملکرد قطعات مصنوعی که حالا مثل در واقع عملکرد در واقع دست انسان هستش برای یک ربات در واقع شبیه سازی که بتونه عملیات دست رو و یک هند رو در واقع شبیه سازی بکنه از بورد آردینو استفاده شده که شما توی این تصویر اون رو می‌بینید که تعریف ساخته با استفاده آردینو رو در واقع اشاره انگشتان دست شبیه سازی میشه تبدیل به سیگنال میشه و بعد برای همشکن نمیشه. تمامی این موارد رو میتونید در روی سایت های مختلف در واقع دانلود بکنید و ازش استفاده کنید. خب و
اما مورد بعدی از بردهای آردینیو استفاده در برای اصل مسئول هستش و برای در واقع صندلی های در واقع ویلچرهای در واقع اتوماتیکی که میتونه به یک معلول کمک بکنه تا در حرکت در واقع اون معلول مستمر باشه، از بردهای آردینیو استفاده شده که در واقع حرکت و کنترل اون ویلچر رو بر عهده داره. همچنین میتونید توی تولیداتی مثل در واقع تولیدات در واقع دستگاه‌های بازی مثل سگا میکرو و دستگاه‌هایی که مثل آتاری پردازش خیلی کمتری رو حجم پردازش کمتری رو دارن، از بردهای آردینیو برای تولید این قطعات سخت افزاری استفاده بکنیم و در واقع اونها رو شبیه سازی و پیاده سازی بکنیم. دیگه‌ای که از آردینیو استفاده کرده برای در واقع کنترل حرکات خودش پرینترهای دستی هستن که با استفاده از اونها میتونید عباراتی رو که به این پرینتر ارسال میکنید رو بر روی صفحه‌های در واقع صاف و صیقلی اینها رو چاپ بکنید و ازش استفاده کنید. باشید از این اسکن در واقع از پرینتر برای چاپ بر روی سطوح مسطح و در واقع دیوار استفاده میشه تا در واقع با این نوشته‌های شما رو بر روی نمایش می‌دهد. خب می‌بینید آردینیو در واقع از چندین بخش تشکیل شده که یک بخش سنسورها و ورودی‌های اون هستش، یک بخشی به در واقع کنترل در واقع متصل شدن به بخش کامپیوتر هستش برای برنامه نویسی و در واقع پروگرام کردن اون برد آردینیو و یک بخش اتصال قطعات دیگه هست در واقع در سنسورهایی که از محیط دریافت میکنه خیلی از مثل در واقع دماسنج، مثل در واقع فشار سنج، مثل در واقع سنسورهایی که مربوط به جیروسکوپ هستش و تغییر ارتفاع از سطح زمین رو در واقع به دست میاره و خیلی از سنسورهای دیگه‌ای که توی صنایع مختلف مثل صنایع پزشکی و در واقع صنایع مختلف دیگه کاربرد دارن. همچنین میتونید از قطعاتی مثل قطعات وای فای، بلوتوث، یو اس بی ها، هاب یو اس بی ها و در واقع کارت‌های گرافیکی و LED ها و خیلی از وسایل جانبی دیگه استفاده بکنید تا اون رو به برد در واقع آردینیو متصل بکنید و خروجی‌های مختلف و متنوعی رو بر اساس برنامه‌هایی که بر روی برد آردینیو در واقع پروگرام می‌کنید داشته باشید و بتونید از اونها استفاده بکنید. خب جناب آقای سید محمد باقر ابراهیمی عزیز، من حضور شما رو هم ثبت می‌کنم و بعد به ادامه مطالب می‌پردازیم. خب دوستان عزیز، از بردهای آردینیو همونطور که عرض کردم خدمتتون بیشتر برای کارهای مدیریتی و کارهایی که مربوط به سنس کردن محیط‌ها و در واقع کنترل یک محیط به صورت دیجیتالی و هوشمند هست و میتونید از این بردها استفاده بکنید و برنامه‌های سبک کامپیوتری رو در واقع بر روی اونها
اجرا بکنید و بعد بتونید از اونها توی صنایع خاص بهره بگیرید و در واقع نتایج مطلوب دریافت کنید ازش من توی بحث گیاهداری و باغبانی میتونید از برد آردنیو استفاده بکنید و میزان راه میزان و هوایی رو میتونید با استفاده مفید بر روی این برد شکوه کنید و در مشمن رو طراحی زیر حضور مداوم انسان نداشته باشه و به صورت اتوماتیک بتونه در صورتی که مثلا من جا کردم بر فرض مثال میزان نور محیط کم شد در واقع از چراغ‌ها و نور در واقع مصنوعی استفاده و یا سقف در واقع گلخونه رو بتونه در واقع کنار بزنه کارهای دیگه که مربوط به حالا امور گیاهداری و درمانی میشه رو میتونید با استفاده از کنترلرهایی که لرزش هستش با استفاده از این بردهای آردوینو شکل میگیره و میتونید توی محیط با استفاده از این سنسورها در واقع پس لرزه ها و پیش لرزه ها رو شناسایی بکنه و هشدارهایی که در زمینه در واقع وجود و به وجود اومدن زمین لرزه هستش رو به ما یادآوری بکنه و گوشزد بکنه. ما هم میتونید استفاده بکنید. همچنین میتونید از در واقع بحث اندازه‌گیری میزان دمای محیطی از بردهای آردوینو و سنسورهایی که مربوط به در واقع سنسورهای دمایی هستش و ترموکوب‌ها و در واقع ترمومترهایی که هستش استفاده می‌کنید و یک محیط رو به صورت هوشمند کنترل بکنید و در واقع عملیات افزایش دما و یا کاهش دما رو با استفاده از اون برد آردوینو کنترل بکنید و بر اساس حال مورد نیاز خودتون بتونید از وسایل دیگه بهره ببرید. خب یکی از در واقع موارد دیگه‌ای که تو برد آردوینو ازش استفاده میشه توی در واقع سیستم ربات‌های فوتبالیست هستش که با استفاده از یک برد آردوینو و قطعات سخت افزاری که برای حرکت این ربات هستش در واقع با استفاده از بردهای آردوینو شده و از اونها استفاده شده و در واقع نیازهای حرکت اون رباتیک رو در واقع طراحی کرده و در واقع از بین. خب مورد دیگه‌ای که هسته شما میتونید برد آردوینوی خودتون رو به وسایل دیگه‌ای مثل موبایل‌ها و در واقع سنسورهای دیگه متصل بکنید و استفاده از اونها برنامه‌هایی که جلوی آردوینو تماس ایجاد بکنید و در واقع طراحی خودتون رو گسترش بدید و در واقع دستگاه‌های هوشمند دیگه‌ای رو ازش استفاده کنید. همچنین تو بحث در واقع
طراحی ماهواره‌ها از بردهای آردوینو استفاده شده که برای اینکه هم حجم کمتری رو اشغال بکنن و هم اینکه در واقع دستورات کمتری رو بر روی اونها میتونیم در واقع کد بکنیم. از بردهای آردوینو استفاده شده و وسایل دیگه‌ای که حالا بر روی برد آردوینو میشه به عنوان وسایل جانبی قرار داد و از اونها استفاده کرد تا یک در واقع عملیات کنترلی رو توی فضاهای مختلف در واقع به دست بیاره. خب جناب آقای خسروی عزیز هم من حضور شما رو هم ثبت میکنم و مطالب درسی رو ادامه خواهیم. خب دستگاه ها من از بودهای آمده استفاده شده بسیار زیاد هست که توی طراحی بردهای آردوینو استفاده شده و اصلا تا حالی که توی اون برد آردوینو منتشر استفاده شده مثل سنسور نیمه صدا هر سنسور دیگه که میشه در واقع یک برد هوش متصلی و در واقع ما هیچ رو سنسور در واقع دقت داشته باشید تو بحث اوپن سورس شما نیازی به در واقع حق اجازه و کسب اجازه از نویسنده یک برنامه ندارید و میتونید از اون برنامه استفاده بکنید توی تولیدات در واقع نرم افزاری و سخت افزاری خودتون از در واقع برنامه‌هایی که به صورت اوپن سورس در اختیار همه قرار گرفته برای اون برنامه مثلا برای کنترل کردن در واقع ورود و خروج افراد و هوشمند کردن در پای ورودی از بردهای آردوینو استفاده می‌کنید در واقع و خیلی از در واقع صنایع رو با استفاده از اونها رو و در واقع توی مرحله استفاده از کلید برای در واقع استفاده کنید در فرض استفاده کلید خود بتونید در واقع از کار روش استفاده کنید و در رو مثلا باز و بسته کنید که تو این بحث هم در واقع فرآیند مثل خودکار هم گفت استفاده از سنسور و برنامه‌های دیگه در خطوات تجهیزاتی هستش که به اون متصل میشه و خطوات دیگه‌ای که بعضی چیزا همچنین از بردهای مختلف استفاده بکنید و انواع در واقع قطعات الکترونیکی رو بر روی اون در واقع پیاده سازی میکنید و متصل میکنید و بعد با استفاده از اتصال اون به یک برد آردوینو بتونید برنامه‌های مختلفی رو برای اون برنامه در واقع ساختار بنویسید و از طریق انتقال ولی اون چیزی که موجود هستش و مورد توجه هستش این هستش که از بردهای آردوینو و خیلی از کارات رسمی کارها می‌رسونید و در واقع برنامه‌های هوشمند خودتون رو و تولیدات سخت افزاری در واقع هوشمند رو پیاده سازی می‌کنید. دقت داشته باشید که آردوینو در واقع یک
میکروکنترلر هستش و بوردهای راسپبری پای در واقع میتونه جایگزین یک میکروپروسسور یا سی پی یو های در واقع حجم کامپیوتری بشه. خب جناب آقای علی صابری عزیز هم که به جمع کلاسیمون پیوستن رو من حضور ایشون رو هم ثبت می‌کنم. خب جناب صابری عزیز اگر مورد خاصی هستش و سوالی دارید بفرمایید لطفاً. همین بفرمایید که من پاسخ بدم. در غیر این صورت مطالب رو ادامه بدم. مشکلی نیستش. خب در ادامه همونطور که داشتیم عرض می‌کردیم خدمتتون، شما میتونید از میکروکنترلرها برای در واقع کنترل در یک سیستم هوشمند استفاده بکنید و تولیدات سخت افزاری خودتون رو پیاده سازی بکنید. همچنین میتونید از بوردهای راسپبری پای به عنوان یک میکروکنترلر میکروپروسسور استفاده بکنید و در واقع سیستم رو در پیاده سازی بکنید و ازش استفاده بکنید. خب اگر شما خواستید کارهایی رو برای پردازش تصویر هستش، میتونید از میکروپروسسورها که راسپبری پای ها هستن و امکانات بیشتری دارن استفاده بکنید و اگر کارهای غیر گرافیکی و در واقع کارهای خیلی محدود و کوچک تری رو داشتید، میتونید از میکروکنترلرها مثل بوردهای آردوینو استفاده بکنید و تولیدات سخت افزاری خودتون رو با استفاده از بوردها سازی بکنید و از اونها استفاده کنید. کارهای مختلفی رو باید یاد کنید و خروجی مطلوب رو بر روی بوردها می‌نویسید و آپلود کنید استفاده تو بوردهای آردوینو شما نیازی به سیستم عامل خاصی ندارید و میتونید از در واقع خود برنامه آردوینو استفاده بکنید برای پروگرام کردن، ولی برای در واقع استفاده از بوردهای راسپبری پای حتما نیاز به نصب یک سیستم عامل خاص روی این بورد هستش تا بتونید در واقع عملیات پردازشی رو با استفاده از اون سیستم عامل خاص و عملیات محاسباتی رو بر روی اون میکروپروسسوری که روی بوردهای در واقع راسپبری پای هستش اعمال بکنید و عملیات کنترلی و پردازشی رو انجام بدید. لینوکس کار می‌کنن شما در واقع برنامه‌های اوپن سورسی که تو بحث در واقع لینوکس هم هست استفاده بکنید و بهره ببرید. اما بوردهای آردوینو میتونن در واقع به قطعات کامپیوتری متصل بشن. همچنین بوردهای راسپبری پای همونطور که توی شکل می‌بینید میتونن با استفاده از رابط‌های مختلفی که دارن و قطعات در واقع سخت افزاری دیگه متصل بشن و خروجی‌های مطلوب رو و کنترل‌های مطلوب رو بر روی اون قطعات داشته باشن. به طور مثال خروجی HDMI و ایترنت، ورودی ایترنت، ورودی USB که هستش به عنوان یک هاست میتونید در نظر بگیرید، یا میتونید از خروجی‌های ویدیو و آدیویی که بر روی بوردهای راسپبری پای هستش استفاده بکنید و حتی در واقع از رم ریدری که حالا به عنوان SD کارت هستش اون رو متصل بکنید به بورد راسپبری پایتون و حافظه اون رو ارتقا بدید و خیلی از کارهای دیگر رو بر روی این بورد راسپبری پای میتونید شما انجام بدید، به بوردهای کامپیوتر متصل کنید و از اون استفاده کنید. آیا بگم که برای
مقایسه‌ای که می‌تونید بین بورهای آردوینو در واقع بورهای بخواید داشته باشید، اون رو توی این شکل همونطور که مشاهده می‌کنید در واقع نوع پروسسور اونها با هم متفاوت هستش، میزانی در واقع سرعت کلاک پالسی که توی این بورها هستش با هم متفاوت هستش، ولی اون چیزی که کامل مشهود هستش می‌بینید که قدرت در واقع بورهای راسپبری پای نسبت به بورهای آردوینو خیلی بیشتر هستش و عملیات پردازشی و در واقع میزان رم بالاتری دارن و قدرت در واقع سی پی یوشون و اون پروسسوری که دارن خیلی بالاتر از بوردهای آردوینو هستش و به طب میتونن برنامه‌های سخت افزاری و رمزی که در سطح بالاتر داشته باشن در حد نظر اما اگر در وقت این تصمیم‌گیری ما میتونیم یک خروجی مطلوب رو برای در واقع قطعات مختلف برای بوردهای آردوینو و راسپبری پای برای در واقع قطعات مختلف سخت افزاری اینجا مشاهده بکنیم که مربوط به سنسورهایی مثل در واقع یک LED در واقع صفحه نمایش هستش یا در واقع سنسورهایی که مربوط به حرکت‌های محیطی هستش میتونیم از اونها استفاده کنیم و اونها رو بورد آردوینو و در واقع خودمون متصل بکنیم و ازشون استفاده کنیم. خب دوستان عزیز، مطالب آموزشی این جلسه‌مون به اتمام رسیده. اگر دوستان سوالی در مورد این ویدیو آموزشی و در واقع مطالبی که من به عنوان مطالب آموزشی این جلسه مد نظر داشتم و مطرح کردم سوالی دارید، نکته ابهامی هستش، لطفا مطرح بکنید و پاسخ بدید. در غیر این صورت مطالب درسیمون به اتمام رسیده و مورد خاصی نداریم. ما برای هفته آینده تمرین در واقع در نظر نگرفتیم و برای دوستان تمرین رو در نظر نمیگیریم. همون تمارین قبلی رو فرصت دارن دوستان، اگر کسی جوابش رو ارسال نکرده میتونن مجددا اون تمارین رو ارسال بکنن و ایمیل بکنن و یا روی سایت سمیار اون رو کارگزاری بکنن. اگر اجازه بدید بریم به دوستان عزیزی که توی جلسات قبلی فرصت نشد ارائه های خودشون رو انجام بدن در واقع یک تایم بدیم که دوستان ارائه های خودشون رو انجام بدن و حداقل همه دوستان نزدیک بشن برای ارائه اول خودشون و در واقع ارائه اول خودشون رو انجام داده باشن. خب اگر سوال خاصی نیستش، دوستانی که آمادگی دارن برای ارائه در واقع مطالب لطفاً مطرح کنن که من اجازه دسترسی رو به اونها بدم و بتونن مطالب خودشون رو و در واقع ارائه خودشون رو انجام. خب جناب آقای علی صابری عزیز در خدمت شما هستیم. کلاس در اختیار شما هستش، میتونید ارائه خودتون رو آغاز بفرمایید. بله بفرمایید، صدای شما دارم. فایلمو شیر بکنم. در خدمتتون هست. در چه موردی میخواید برای انجام بدید جناب آقای صابری؟ جلسه قبل گفتین بوردهای انواع بوردهای آردوینو. بسیار در خدمت هست.
یه لحظه ببخشید من اینو خب تکلیف جلسه صدا هستش الان؟ خب جلسه قبل درباره بردهای آردینو بود و حالا تکلیفی هم که دادن انواع بردها بود که حالا 4 مورد از اونها رو من پیدا کردم و براتون معرفی میکنم. اولین برد آردینو یونوه که یک بردی که با میکروکنترلر متن باز و مبتنی بر میکروکنترلر AT مگا 328P کار میکنه و توسط آردینو CC هم این برد ساخته شد و مجموعی از پین‌های ورودی خروجی دیجیتال و آنالوگ رو در خودش داره و این برد محبوب ترین برد از بردهای آردینوه و یونو هم در زبان ایتالیایی به معنی یک یا واحد و تک هست. آردینو یونو بهترین صفحه برای شروع کار با الکترونیک و کدنویسیه و بهترین چیزی هم که گفتیم همینه و اگه میخواید شروع کنید کارتون رو بهتره که با آردینو یونو کارتون رو شروع کنید. مورد بعدی آردینو نانو هست که یک برد خیلی کوچیک کامل و مناسبه. همون عملکرد برد دو میلانوو رو داره و اینکه تفاوتش اینه که یک بسته‌بندی متفاوتی نسبت به اون داره. فاقد جک دیسیه و به جایی که با کابل استاندارد متصل بشه با کابل یو اس بی مینی بی متصل میشه و کارش رو انجام میده. و توی پروژه هایی که خب فضای کافی وجود نداره و محدودیت فضا داریم ما میایم از این برد چون نانو و کوچیک است استفاده میکنیم و برای این کارها مناسبه. قیمتش پایینه اما عملکرد نسبتا خوبی نسبت به قیمتش داره و برای پروژه هایی هم استفاده میشه که حمل شدنی هن، مثل حالا دستبندهای هوشمند و اینجور پروژه ها. برد بعدی آردینو مگا هست که یک برد میکروکنترلری مبتنی بر AT مگا 2560 هست. 54 پایه ورودی خروجی دیجیتال داره که 15 تاش برای خروجی PWM استفاده میشه و 16 تا ورودی آنالوگ داره که برای آنالوگ به دیجیتال استفاده میکنن از اونها. پورت سریال سخت افزاری UART 4 داره. نوسان ساز یا همون فرکانس 16 مگاهرتز رو استفاده میکنه. اتصال USB داره، جک پاور داره، هدر ICSP و یک دکمه هم که داره باعث میشه بتونیم تنظیم مجدد بکنیم برد رو. این برد با اکثر شیلد هایی که طراحی شده برای یونو و بردهای قبلی مثل همون دو میلانو و DSC میلا استفاده میشه و سازگاره و یک بروز رسانی هم برای برد آردینو مگا این مگا 2560 و توی پروژه هایی که خب نیازمند پین های دیجیتال خیلی زیادی هستن میتونیم از این برد استفاده کنیم و مناسب اونهاست. برد آخر آردینو دو هست که از پردازنده اتمل استفاده میکنه و با نرم افزار آردینو آیدی هم برنامه‌ریزی میشه و اولین بردی از بردهای آردینویی که میکروکنترلر 32 بیتی ARM ساخته شده و این برد هم به عنوان قوی ترین نوع بردهای آردینو
شناسایی کردن که 54 پایه ورودی خروجی داره، 12 تاش برای خروجی PWM، 12 تا ورودی آنالوگ داره، همون پورت سریال سخت افزاری داره، ساعت فرکانسی 84 مگاهرتز رو داره، اتصال OTG USB داره، DAC 2 داره، دیجیتال به آنالوگ، TWI 2، هدر SPI، یک هدر JTAG و دکمه تنظیم مجدد و دکمه پاک کردن اطلاعات رو هم داره. این بورد با ولتاژ 3.3 کار میکنه و تفاوت اساسیش نسبت به بوردهای قبلی همینه که خب ولتاژ پایینتری رو قبول میکنه. حالا تو این جدولی که پایین هست میبینیم بوردهای قبلی که گفتیم 3 تا بورد قبلی تا 5 ولت رو میتونن تحمل کنن، ولی خب بورد آردینو 2 که گفتیم قوی ترینه فقط 3.3 ولت رو میتونه تحمل بکنه. و تو این جدول هم خب مقایسه این 4 نوع بورد رو میبینیم که از لحاظ میکروکنترلرشون، فرکانسشون و ورودی خروجی های آنالوگ و دیجیتالشون و ولتاژشون رو، بقیه اطلاعاتشون رو تو اینجا میتونیم ببینیم. و با توجه به پروژه‌ای که داریم ما باید بورد مناسب پروژه‌مون رو انتخاب کنیم تا بتونیم یه پروژه بسیار خوب رو جلو ببریم. ارائه من تموم شد، اگه سوالی نیست صحبتی نیست. خب من خیلی تشکر میکنم از شما جناب آقای صابری عزیز. دوستان عزیز اگر کسی سوالی دارن در خدمتشون هستیم، در غیر این صورت که ارائه بعدی رو انجام بدیم. خب ممنون از دوست عزیزمون. بریم سراغ جناب آقای علی طالب علم و ارائه بعدی رو ایشون انجام. جناب طالب علم در خدمتتون هستیم. کلاس در اختیار شما هست. سلام دوست عزیز، در خدمتتون هستیم، بفرمایید. الان فایلمو شیر میکنم تا ارائه شروع. بسیار ارائه بنده در مورد اولین تحقیقی بود که حالا درباره یه نسل جدید پورت های سیستمی بود و حالا یک سری مشخص. خب من طی جستجویی که داشتم حالا چیز خیلی زیادی پیدا نکردم در فضای اینترنت و حالا شاید این مقاله که پیدا کردم و جمع آوری کردم برای سال 2019 تا 2020 باشه. حالا فناوری‌های جدیدی که اومده بود از اون یه اطلاع بوده. خب اینجا یک جدولی رو آوردیم که حالا سرعتشون و ردیف سوم تحت چه نام‌هایی قبلا شناخته می‌شدن و حالا اینترفیس آپشن هاشون که در ردیف 4 مشاهده می‌کنید. خب در ستون دوم ردیف اول USB 3.2 هست که حالا اون رو جن 1:1 هم میشناسن که حالا مخفف جنرال هست و سرعت یا ترانسفر اسپیدی که داره 5 گیگابیت پر سکند هست. نوع دوم USB 3.2 هست که حالا اینا نسلشون به ترتیب اینجوری اضافه شده که حالا تحت عنوان جن 1:2 هم شناخته میشه و تا 10 گیگابیت پر سکند رو انتقال میده. مورد بعدی USB 3.2 جن 2:1 هست که تفاوتش با مورد قبل این بود که مورد دوم در واقع فقط USB تایپ C رو پشتیبانی میکرد، ولی مورد بعدش که جن 2:1 بود
اومد و از تایپ A، C و میکرو USB پشتیبانی کرد. در مورد آخر هم USB 3.2 هست که اون میتونه تا 20 گیگابیت پر سکند دیتا رو ارسال کنه و در هر ثانیه این مقدار رو انتقال بده، که اون هم از تایپ C استفاده میکنه که حالا در ادامه بیشتر در مورد اینا صحبت میکنه. اینجا اشاره شده که در سال 2017 عرضه شد و حالا اون مواردی هم که در ادامه اومده همونایی بود که در جدول مشخص شده بود. نکته‌ای که میمونه درباره تایپ های A و C هست. تایپ A با وجود کارایی و محبوبیت بالایی که بود، در زمانی که اومد حالا یک سری نیازمندی هایی در اتصالش بود که حالا شما یک طرف در واقع مناسبی بود که حالا از اون طرف باید به دیوایستون متصلش میشه، که این یک سری حالا مشکلاتی رو برای کاربران به وجود آورده بود و امکان اتصال سریع آسان رو از اونا سلب کرده بود. و حالا ساختار اون پورت ها در نسل 1 و 2 و 3 ثابت مونده بود، اما با معرفی پورت تایپ C یک تغییرات چشمگیری در کارایی این پورت ها به وجود اومد که حالا این تایپ C هر دو طرفش متقارن هست و امکان اتصال آسان تجهیزات رو در اختیار کاربران قرار میده. از سوی دیگر یک سری ویژگی های دیگری که تایپ C داره به دلیل استفاده از قابلیت انتقال چند خطی و سرعت تبادل اطلاعات در مقایسه با نمونه های تایپ A حد قابل توجهی سرعت تبادل اطلاعاتش افزایش پیدا کرد و با تمامی استانداردهای USB سازگار بوده و امکان انتقال 100 وات انرژی الکتریکی را برای کاربران فراهم میکنه، که حالا از امکانات دیگرش اینه که میتونه سیگنال های صوت تصویری رو هم انتقال بده که حالا میتونیم از اون به عنوان یک مبدل کارآمد برای تبدیل کانکتورهای DSP دیسپلی پورت، VGA و HDMI استفاده کنیم، که حالا وقتی که شما از نسل‌های گذشته اون در واقع استاندارد داشته باشید میتونید حالا اون رو به فروش برسونید، ولی لزوما وقتی که تایپ C داشته باشه بیانگر این نیست که حالا شما از جدیدترین نسل درگاه ها در ارتباط که دارید استفاده میکنید و حالا همون رابطی هست که از نوع تایپ C هست و شما میتونید اون محصولاتتون رو به فروش برسونید. خب نسل جدید مادربرد های شرکت MSI از این پورت ها استفاده میکنن که شما در اینجا یک تصویر رو مشاهده میکنید که در فرانت پنل جلویش 2 تا پورت USB 3 از نوع تایپ C قرار داده، که حالا این به کاربران یک آسانی در جهت اتصال میده و کاربران به راحتی میتونن دیوایس هایی که از تایپ C استفاده میکنن رو متصل، که گروه USB Implementers From در آخرین بروز رسانی خود یک سری نسل های رو موسوم به USB 4 معرفی کرد که حالا قابلیت هایی که داره اولیش اینه که تا 2 برابر سرعتش بیشتره در مقایسه با نسل های گذشته پورت USB و دستیابی به سرعت 40 گیگابیت در ثانیه مشابه با تاندربولت و سازگاری با برخی از دستگاه‌های دارای پورت تاندربولت 3 و همچنین یکی از قابلیت مهمی که داره قابلیت تخصیص و بهینه‌سازی هوشمند فهمه باند است. آخرین USB 4 از یک ویژگی تحت عنوان دیسپلی پورت آرت مود 2 استفاده میکنه که حالا شما میتونید از این قابلیت استفاده کنید در جهت نمایش محتوای ویدیویتون با کیفیت و رزولوشن بسیار بالا، که حالا
میتونید تا 40 گیگابیت دیتا بر ثانیه انتقال بدید و این به کاربران اجازه میده که اون طرف اگر نمایشگرشون مجهز به دیسپلی پورت مود 2 هست بیان و حالا چندین تا از این نمایشگرها با رزولوشن 8K و نرخ رفرش 60 هرتز رو در واقع ساپورت کنن و دیتا رو برای اونها نمایش بدن. حالا در آینده نزدیک یک نمایشگر 16K یا K با نرخ رفرش 60 هرتز رو هم میتونه ساپورت کنه. در ادامه حالا یک مثال زیبا اینجا زده درباره همین قابلیت دیسپلی پورت آرت مود 2 که میتونه به صورت همزمان محتوا رو با سرعت 40 گیگابیت هر سکند یا بر ثانیه در یک نمایشگر HD پخش کنه و همچنین در کنار اون اطلاعاتی رو به یک کارت حافظه SSD منتقل کنه. حالا شما در نسخه‌های قبلی USB فقط میتونستید حالا ویدیو و دیتا رو از یکی از دو مسیر تعبیه شده انتقال بدید که در خوشبینانه ترین حالتش میتونستید 50-50 این انتقال رو انجام بدید. اما USB 4 میاد و با توجه به میزان پهنای باندی که ویدیوی شما نیاز داره اون رو به ویدیو اختصاص میده و حالا اون مقداری هم که باقیمون رو برای انتقال دیتا در نظر بگیرید. قابلیت آخری که میتونیم به یکی از ویژگی های بارز USB 4 اشاره کنیم پشتیبانی از قابلیتی تحت عنوان USB PD یا Power Delivery هست که شما میتونید از این قابلیت استفاده کنید و بدون نیاز به آداپتور شارژ اون دستگاهی هم که حالا یا گوشی یا تبلت و یا هر دیوایس دیگه که هست و متصل به این پورت هست این قابلیت میتوانه با توان 100 وات برق به دستگاه شما تزریق کنه و علاوه بر این که حالا دیتایی رو انتقال میدید گوشی های خودتون رو شارژ کنید که حالا خطری هم این قابلیت برای باتری دستگاه شما نداره و حالا اینجا شما میتونید منابع استفاده شده در این ارائه رو اینجا مشاهده کنید حالا دنیای اقتصاد و چند وبسایت دیگه. خسته نباشید ارائه بنده تموم شد. اگر سوالی یا نکته‌ای بود من در خدمت. ممنون از شما جناب آقای علی طالب‌علم عزیز. دوستان عزیز اگر سوالی دارن در خدمتشون هستیم. بچه‌ها دقت داشته باشید که ارائه ها اینی که حالا دوستان میخوان انجام بدن حتما باید افرادی که ارائه ها توی جلسات قبلی ارائه انجام ندادن داوطلب بشن و من از اونجایی که تعداد دانشجویان توی این ساعت در واقع خیلی زیاد هستش و تقریبا 40 نفر توی کلاس هستیم حداقل میبایستی تا جلسه در واقع نهم همه دوستان یک بار ارائه های خودشون رو انجام داده باشن. من از دوستانی که حالا ارائه هایشون رو انجام ندادن خواهش میکنم که داوطلب بشن و ما بتونیم از اونها استفاده بکنیم برای ارائه های بعدی و دوستانی هم که حالا این جلسه ارائه خودشون رو نمیتونن انجام بدن حتما برای جلسه بعدی آمادگی داشته باشن که بتونن ارائه هاشون رو انجام بدن. یک مطلب دیگه‌ای که من باید بهتون بگم اون این هستش که برای جلسه دهم انشاءالله ما یک آزمون میان ترم برگزار خواهیم کرد و در واقع از مطالب درسی که تو جلسه اول تا جلسه نهم تدریس خواهد شد و تدریس شده استفاده میکنیم تا در واقع 6 نمره اولیه مربوط به آزمون میان ترم رو در واقع برگزار میکنیم و دوستان بتونن توی اون آزمون شرکت بکنن و 6 نمره خودشون رو کسب کنن که حالا انشاءالله در مورد آزمون توی جلسه نهم به طور کامل صحبت خواهیم کرد. خب دوستان عزیز اگر کسی سوالی داره من در خدمتشون هستم. در غیر این صورت بریم سراغ ارائه بعدی. بله جناب آقای پناهی عزیز ارائه ها رو من ثبت میکنم و نمره‌شون رو هم مد نظر قرار میدم.
خب حالا درسته جناب آقای شیرزایی عزیز، شاید نشه هر 4 ارائه رو دوستان ارائه بدن، ولی حداقل یک ارائه رو باید انجام بدن که بتونیم ما نمره در واقع ارائه ها رو مد نظر قرار بدیم و به دوستان تخصیص بدیم. خب بریم سراغ نفر بعدی، جناب آقای خب جناب آقای شیرزایی نژاد، اگر آمادگی برای ارائه دارید ما در خدمت شما هستیم. استاد صدای من میاد؟ بله بفرمایید. ممنون. جناب آقای شیرزایی نژاد، شما یک ارائه انجام دادید درسته؟ بله یه ارائه انجام دادم. ارائه دومتون میشه. پس اگر اجازه بدید من فرصت رو بدم به دوستانی که ارائه انجام ندادن تا اونها هم بتونن ارائه انجام بدن. اگر همه ارائه ها خودشون رو انجام دادن، بعد در خدمت شما و دیگر دوستانی که ارائه انجام دادن هست. من عذرخواهی میکنم از حضورتون. ممنون از موفقیتتون. بریم سراغ نفر بعد. خب جناب آقای آرمین یوسفی، اگر صدای بنده رو دارید کلاس در اختیار شما هستش، ارائه خودتون رو آغاز کنید. خب جناب آقای یوسفی عزیز، اجازه دسترسی و شیر کردن رو ما برای شما صادر کردیم. میتونید صفحتون رو شیر بکنید و ارائه خودتون رو انجام بدید. ممنون از من. اگه میشه اون یکی اکانت هم دسترسیشو بدیم. بله امکان دسترسی رو به هر دو اکانت شما داده شده. هنوز دسترسی ندارم. خب میخواد یه درخواست جدید با اون اکانت انجام بدید که من براتون دسترسی رو ایجاد بدم.
ما در خدمت شما هستیم جان یوسفی. جان یوسفی. خب ظاهرا جناب آقای یوسفی اکانت دومشون از سیستم خارج شده. اگر صدای من رو دارید جان یوسفی من در خدمتتون هستم، اگر نه که نفر بعدی رو در واقع اجازه بدید تا بیاد. صدام هستش؟ بله بفرمایید. استاد برای شیر کردن دانلود ادو کانکت رو دادم تا نصبش کنم میشه نفر بعدی بیاد ارائه بده؟ بله مشکلی نیست. ممنون از محبت. خب دوستان دیگه که آمادگی دفاع دارن و ارائه دارن لطفا کامنت کنن. جناب آقای فروردین عزیز یک ارائه انجام دادن. ازتون میخوام که فرصت رو بدیم به دوستانی که ارائه انجام ندادن تا اونها هم بتونن ارائه خودشون انجام بدن. خب دوستان عزیز، جناب آقای ارشد اشهرملی آمادگی دارید برای ارائه کردن این جلسه؟ بسیار خب جناب آقای مهدی همدلی داریان عزیز اگر آمادگی دفاع دارید ما در خدمت شما هست. خب جناب داریان عزیز لطفاً درخواستتون رو اساتید ارائهتون بفرمایید که من اجازه دسترسی بهتون بدم تا بتونید ارائهتون رو انجام بدید. بسیار ما در خدمت شما هستیم.
داریان عزیز ما در خدمتتون هستیم. بفرمایید. دوستانی که با موبایل تشریف آوردن صفحه کلاس ظاهراً امکان شیر کردن صفحه در واقع موبایلشون رو و اون فایل در واقع پی دی اف خودشون رو ظاهراً برای کلاس ندارن. من تقاضا میکنم از دوستانی که با سیستم کامپیوتری تشریف دارن طرح کلاس و آمادگی دفاع دارن در واقع اجازه بگیرن که ما اجازه دسترسی بهشون بدیم تا خودشون رو انجام بدن. دوستان عزیز اگر صدای من دارید در خدمت شما هست. من منتظر هستم که الان نصفش دانلود بشه، تو نصفش من چند دقیقه طول می‌کشه.